14179 از دست 3 تن میوه خشک از ولایت سوق به فدراسیون روسیه و چین صادرات شده است. این مقدار صادرات در سال 2019 هم بود. این شماره در مقایسه با سال 2018 هم 72% را تشکیل می‌دهد. زردالوی خشک یعنی قاق باشد 8021 از دست 3 تن محسوب می‌شود. صادرات زردالوی تر به خارج کشور نسبت به سال گذشته 1508 تن زیاد به راه مانده شده است. در این باره امروز حکیم زاده سردار ریاست منطقوی رشد اقتصاد و سودای ولایت سوق ضمن نشست خبری اطلاع داد. بنا به اطلاع وی صادرات محصولات کشاورزی ولایت سوق به کشورهای دور و نزدیک تا رفت بیشتر شده ایستاده است. وابسته به حجم صادرات محصولاتی که داوم سال 2019 به ولایت از ولایت صادرات کرده شد، یعنی به مبلغ 471 از 1 میلیون دلار ایالات متحده آمریکا برابر شده. در مقایسه نسبت سال گذشته 15.8% کاهش یافته است. این سبب اساسی کاهش یابی این نام از سبب از حساب در بازار جهانی خیلی که ما میدونیم در ساختار مالهای صادراتی ولایت موقع اساسی را صادرات معدن و کنسنترات‌های قریب 62% تشکیل می‌کرد. نرخ پخته باشد 11.6%. بعداً سمنت میاد 6.7%، لباسواری 3.4% و محصولات کشاورزی 2.2%. و دوام سال جاری از حساب در بازار جهانی به سال قبلی پس شدن نرخ معدن و کنسنترات به مبلغ $223 خودی معدن از حساب معدن و کنسنترات، بعداً نرخ پخته به مبلغ $297 ایالات متحده آمریکا. در حجم عمومی صادرات از این حساب قریب 82 میلیون کم آمد از زمین حساب شده است. حجم گردش سودای خارجی ولایت در سال 2019 هم به 2042.7 میلیون دلار ایالات متحده آمریکا برابر است. مبلغ صادرات محصولات باشد به 471 میلیون دلار ایالات متحده آمریکا را تشکیل می‌دهد. کامیابی نظر است در سمت صادرات این به مراتب افزودن صادرات سمنت محسوب می‌شود. سردار ریاست منطقوی رشد اقتصاد و سودای ولایت سوق می‌گوید که یکی از معماهای جای داشته در مورد صادرات محصولات کشاورزی این به طلبات استاندارد جهانی جوابگو نبودن محصولات‌های استحصال شده است. برای با صفت استحصال نمودن محصولات‌های صادراتی کشاورزی در ولایت سوق چاره‌های ضروری اندیشیده شده ایستاده است. اوزید به طلبات استانداردهای جهانی را تا حال جوابگو نبودن محصولات‌های صادراتی از قبل که شما قید کرده ایستادید، میوه تر یا خشک میوه تشکیل کرده است، یعنی کارخانه‌های کارکرد و بند و بست. اما برای طلبات بازار جهانی جوابگو شدن باید کارخانه‌ای که با کالیبروفka میکنند، کالیبرovat میکنند، با بند و بست جوابگو میکنند، با سرتیفیکات‌های مجددی بین‌المللی جوابگو دارند. ما همین سمت کاربری کرده ایستادیم یک جای. بنابراین همه ساله من با دستور سپارشی رئیسی ولایت سوق با یک جای من خودی رئیسی ولایت سفری کاری داشتم در ارمنستان با باکو و آذربایجان با مقصد آموختن تجربه اون دولت‌ها چطور آنها در این سمت کاربری کرده ایستادند، صادرات کرده ایستادند. بنا به اطلاع مسئولین ریاست منطقه رشد اقتصاد و سودای ولایت، حجم عمومی محصولات منطقوی ولایت در سال گذشته 2019 هم به 20.5 میلیارد سومانی و سرعت افزایش آن به 7.3% رسانیده شده. حصه آن در ساختار مجموع محصولات داخلی جمهوری 26.6% را تشکیل نموده است. این نشان داد نسبت به سالهای قبلی بیشتر می باشد. مقامات آمارنا وابسته از اونی که ما صادرات و واردات رو از مقامات گمرک ولایت دسترس میکنیم، ما استحصال آن را نیز در سطح ولایت به نظر میگیریم. چون که اگر در سطح ولایت فرض کردیم اگر زردالو زیاده از 98,000 تن اگر استحصال شده باشد، ما به حساب میگیریم که همین زردالوی استحصال شده که از طرف کشاورزان ولایت یا از طرف خودکاری دهقانی که اهالی استحصال کرده میشود به کجا رفته است. از همین خاطر ما به نظر میگیریم که اگر از همین فرض کردیم اینجا دوز چخلی که گفتیم میوه تر و تازه در سطح ولایت اگر صادرات 4548 از 7000 تن شده باشد، از همین زردالو 3559 چخلی که قید کردن حاضر صادرات این تر و تازه. زردالوی خشک اگر که 8000 باشد، از چند کیلوگرمی آن را ما حساب میکنیم که تر 1 کیلوگرم خشک میشود.
ما هم خیلی به نظر میگیریم که باقی مونده زردالایی که در سطح ولایت موندگی این برای خود تامین کنی، یعنی که برای استفاده برای ساکنان ولایت سوق و اینچنین به دیگر منطقه‌های ولایت برآورده می‌شود. منطقه جمهوری در نظر دارم برآورده می‌شود. 4 نهاد سرایستی агенти омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти суғ, сарайости молия дар вилояти суғ, раёсати минтақавии рушди иқтисод ва савдои вилоят ва ҳамчунин раёсати сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии вилояти суғ фаъолияти яксолаи худро натиҷагирӣ намуда ба рӯзноманигорон гузориш доданд. нуқтаҳои дигари нишасти матбуотӣ дар гузоришҳои минбаъда инъикос мешавад. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.